سلام دوستان، وقت بخیر. امیدوارم حالتون عالی باشه. ایام بکام. در این قسمت از ویدیوهای آموزشی اومدیم که با هم صرافی پنکیکسوap رو با هم یاد بگیریم، طریق استفادهش رو، و همین که با هم یه چند تا ارز همین صرافی رو یعنی کیک رو اینجا استیک کنیم. خب برای شروع دوستان حتما مقاله آموزشی این صرافی رو توی وبسایت کریپتالین مطالعه بفرمایید. مقاله‌اش رو قرار دادم، حتما مطالعه بفرمایید، یه اطلاعات کلی راجع به این صرافی به دست بیارید. همونطور که میدونید صرافی پنکیکسوap بر روی بلاکچین بایننس هستش. خب دوستان بریم سر اصل مطلب. میخوایم اینجا توی این صرافی با هم کار کنیم و اینکه استیک کنیم و سود بگیریم. خب دوستان همونطور که میبینید این آدرس صرافی هستش pancakeswap.finance. این صفحه اصلی وبسایت هستش. ما چند تا بخش داریم اینجا که میتونید ازش استفاده کنید. خب قبل از هر چیزی باید یک والتی داشته باشیم که به این صرافی وصل کنیم. این صرافی غیر متمرکز هستش. من از والت متاماسک استفاده میکنم و این متاماسک رو به این صرافی وصل میکنم. اما قبل از هر چیزی باید بدونید که دوستان متاماسک روی اتریوم هستش و ما باید خودمون دستی شبکه اسمارت چین یا همون بایننس رو بهش اضافه کنیم. چجوری این کار رو انجام میدیم؟ به همین راحتی توی این کاستوم RPC کلیک میکنید و این اطلاعات رو از این بخش کامل میکنید. میتونید ویدیو رو پاز کنید. این اطلاعاتی که اینجا میبینید رو دونه دونه نتورک نیم رو میاین توی اینجا ببخشید نتورک نیم میشه اسمارت چین، PCR URL میشه این چین آیدی 56. به اینا رو دونه دونه تکمیل میکنید و سیو رو میزنید که خود نتورک ذخیره میشه. من چون قبلا انجام دادم دیگه نیاز نیست این کارو انجام بدم. خب این از این. حالا یه قسمت دیگه هم هستش که دوستان توکن پنکیک داخل متاماسک وجود نداره. ما باید این توکن رو به کیف پولمون اضافه کنیم. برای این کار میریم توی سایت کوین مارکت کپ، کیک رو سرچ میکنیم و اینجا روی همین گزینه اد تو متاماسک کلیک میکنیم و توکن خودش اینجا به صورت اتوماتیک اد میشه. حالا من اینجا 5 تا کیک دارم. خب حالا میخوایم دوستان توی این صرافی ما میتونیم سواپ کنیم، یعنی BNB اگه داریم میتونیم وارد کیف پولمون بشیم و از اینجا BNB مون رو سواپ کنیم که از داخل ترید ما دو تا گزینه داریم که ما با اکسچنجش کار داریم. توی اکسچنج مثلا فرض کنیم ما BNB داریم، اینجا BNB مون رو انتخاب میکنیم و خب اینم بگم که دوستان استیک کردن به این صرافی واسه خود توکن کیک خیلی خیلی سود بالایی میده، نزدیک 74% سود میده. واسه همین میتونیم اینجا اگه بخوایم توکن کیک رو هم از این صرافی خریداری کنیم یه مقدار ارزونتر از سایر صرافی ها میتونید از این صرافی خیلی خود پنکیکسوap توکن کیک رو خریداری بکنید. خب من اینجا فعلا BNB ندارم، ولی طریق کار این هستش که خب اگه توی کیف پول متاماسک ما BNB وجود داشته باشه اینجا خودش نمایش میده، چون بالانس من الان صفر نمایش میده. اینجا میتونید BNB رو بزنیم و کارنسی که میخوام، حالا مثلا میخوام BNB رو به کیک تبدیل کنم، کیک رو اینجا وارد میکنم و اینتر، حالا اینجا اینتر میذاره، اینجا سواپ میاره. اگه اینجا همه چیز درست باشه، چون من صفره، اکانتم صفره، BNB صفره، نمیتونه کاری کنه. اینجا مثلا میزنم مثلا یک BNB، اینجا مثلا با یه دونه BNB 20 تا میتونم کیک بخرم. اینجا نشون میده که اینجا من BNB ندارم. خب این طریقه سواپ کردن بود. خب حالا من میخوام استیک کنم. من میخوام استیک کنم و سود بگیرم. چون من از قبل خودم توکن کیک داشتم، میتونم مثلا فرض کنیم شما توی یکی از صرافی ها، مثلا توی بایننس شما توکن کیک دارید. برای اینکه کیک رو انتقال بدیم به این کیف پول، همینو کپی بکنید و توی صرافی بایننس مثلا
ویدیو را بزنید حتما باید مد نظر داشته باشید که نتورک بپ 20 باشه، BEP 20 تا من الان توکنم از این صرافی دیگه چون من کیک داشتم قبلا انتقال دادم به کیف پولم. خب میریم توی قسمت earn. خب ما دو نوع قسمت داریم. قسمت اول فارمه، قسمت دوم پول. توی فارم ما داریم لیکویدیتی تامین میکنیم، یعنی داریم نقدینگی تامین میکنیم. خب یکم ریسکش بالا هستش، ما با این کاری نداریم. ما این توی صرافی بایننس چجوری استیک میکنیم؟ میایم توی پول، قسمت پول و یکی از استک‌ها رو انتخاب میکنیم. خب ما اینجا چندین نوع استک داریم. اینجا میتونید مثلا کیک استیک کنید و اینو CVP بگیرید. چندین نوع استک داریم. یه نکته قابل اهمیت اینجا هست که دوستان اینجا نوشته ends in، یعنی این استک ها تموم میشه. الان اگه این عدد به 0 نزدیک بشه این استک تموم میشه. ما باید مد نظر قرار بدیم استک رو انتخاب کنیم که اولا که این عددش بزرگ باشه، به 0 نزدیک نباشه، چون اگه این استک تموم بشه میتونید توی قسمت فینیش استک هایی که تموم شده رو مشاهده کنید که برای اینکه اینو دوباره انیبلش کنید تا سودتون رو بگیرید یه باید هزینه کارمزد بدید. ولی این دو استخر اولی که اوتو کیک، مانوال کیک، اینا تموم نمیشه، همیشه هست. خب حالا این دوتا چه تفاوتی با هم دارن دوستان؟ اوتو کیک سودی که میگیریم رو خودش دوباره همون سود رو استیک میکنه، یعنی میاره روی پول خودتون. یعنی مثلا فرضاً شما الان یک دونه استیک کردیم و 1/10 سود گرفتین، همون 1/10 رو هم میاره روی یه دونه‌تون استیک میکنه. ولی مانوال کیک اینو باید دستی انجام بدید. خب من میارم تو اوتو کیک، میخوام انیبل کنم. خب منتظر میشم. چه کار نمی‌کنه؟ منتظر میشم که این پول واسه من انیبل بشه. شروع بکنم. درست این چرا انیبل نمیشه؟ خب دوستان عذرخواهی میکنم، من یادم رفته بود که من باید یه مقدار BNB هم داخل کیف پولم داشته باشم، چون انیبل کردن این استک خودش یه هزینه‌ای داره. من رفتم یکم BNB خریدم و ارسال کردم به کیف پولم تا ادامه آموزش رو با هم داشته باشیم. بابت این مشکل خیلی عذر میخوام، خیلی عذر میخوام. خب بریم سراغ ادامه آموزشمون. تا اینجا اومدیم که خب پولمون رو انتخاب کردیم، همون استخر مورد نظرم. خب روی انیبل که کلیک کنیم یه پیام میده که از ما این مقدار BNB کم میکنه تا این استخر برای ما فعال کنه. خب من آفرم رو میزنم، از حسابم کم خواهد شد، از BNB ها کم میشه. بفهم درست کانترکت انیبل شد، هزینه شد کم کردیم. خب الان میذارم داخل استیک.
دکمه استیک کلیک میکنم. حالا از من میپرسه که چه مقدار از کیک هاتون میخوای اینجا استیک کنی. من میزنم همش رو، من چون 4 تا کیک دارم توی کیک پولم، من میزنم همش رو اینجا استیک کنم. این هم مدنظر داشته باشین دوستان، اگه توکن کیکتون رو اینجا استیک کنید 3 روز حق برداشت ندارید. اگه بخواید تو این 3 روز برداشت کنید باید بازم هزینه گسفی بدید تا اون توکن هاتون رو برداشت کنید یا آن استیک کنید. تا 3 روز به طور کامل گفتشون، بعد از 3 روز به صورت رایگان میتونید آن استیک کنید. خب من کانفرم رو میزنم، باز باید تاییدشون کنید. این کیف پول ما هم که همین کرد بذارم بدونید، من منتظر میمونم. کیک ما استیک شد. الان اینجا میبینید که 4 تا کیک ما اینجا استیک شد و اینجا دیگه خب سود همون رو نمایش خواهد بود. بگیرم همون متن نشون بده که تا 3 روز، اگه 3 روز که گفته کامل، اگه تو این 3 روز بخوام برداشت بزنم این مقدار ازم کم میکنه. و اینجا دیگه کیکمون استیک شد و واسه ما سود خواهد داد که اگه اینم بزنیم برای ما نمایش میده که خب مای بالانس، خب من همین مقدار کیک که دارم $96 هستش دیگه، توی 1 روز این مقدار سود میده، توی 7 روز این مقدار، توی 1 ماه، 1 سال و 5 سال این میزان سود رو داره حساب میکنه، ماش حسابش هستش. خب من اینجا استیک کردم، حالا توی این کسری ثانیه و این مقدار رو من سود داد. خب امیدوارم که این آموزش مورد توجه واقع شده باشه. موفق و پرسود باشید. خدا نگهدار.